با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. در این ویدیو می‌خواهیم با کوچکترین کشور رسمی دنیا یعنی واتیکان بیشتر آشنا بشیم. واتیکان کوچکترین دولت مستقل جهان است، کشوری که درست وسط شهر رم ایتالیا قرار داره. در واتیکان میتونید تاریخ، هنر و زیبایی رو تماشا کنید. شاید باور کردنی نباشه که چه تعداد آثار هنری، ساختمان‌های شگفت‌انگیز و بناهای تاریخی رو میتوان همزمان در یک نقطه کوچک جمع کرد. کشور واتیکان توسط دیوارهای باستانی احاطه شده، دیوارهایی 1000 ساله که با عبور از آنها میتونید میدان سنت پیتر، کلیسای سنت پیتر، موزه های واتیکان، باغ‌های واتیکان، کلیسای سیستین و حتی بقایای باستانشناسی در زیر زمین رو ببینید. حتی برخی از معروفترین آثار هنری ایتالیا در موزه های عظیم واتیکان نگهداری میشن، موزه هایی که به تنهایی سالانه میلیون ها نفر رو برای تماشا جذب میکنند. واتیکان با نام رسمی دولت شهر واتیکان شناخته میشه که در درون شهر رم در کشور ایتالیا جای داره. واتیکان یک پادشاهی مطلقه و محل اقامت پاپ رهبر کاتولیک های جهان و مرکز کلیسای کاتولیک است. واتیکان با مساحتی در حدود فقط 49 هکتار کوچکترین کشور دنیا و با جمعیتی در حدود 1000 نفر کم جمعیت ترین کشور مستقل دنیا نیز محسوب میشه. واتیکان به عنوان مرکز مذهبی کلیسای کاتولیک رومی شناخته میشه. تمام فعالیت‌ها و سیاست‌های واتیکان تحت تأثیر آموزه‌ها و عقاید کاتولیک رومی است و این کشور به عنوان یک مرجع مذهبی برای بیش از 1 میلیارد کاتولیک در سراسر جهان عمل میکنه. زبان رسمی واتیکان لاتین است. لاتین زبان رسمی کلیسای کاتولیک رومی و واتیکان است و در اسناد رسمی و مناسبت‌های مذهبی استفاده میشه. علاوه بر لاتین، زبان ایتالیایی نیز به طور گسترده در واتیکان استفاده میشه، به خصوص در ارتباطات روزمره و اداری. در واقع بیشتر اسناد و مکاتبات واتیکان به ایتالیایی نوشته میشن، زیرا واتیکان در داخل شهر رم در ایتالیا قرار داره و بسیاری از کارکنان و مقامات واتیکان ایتالیایی زبان هستند. واحد پول رسمی واتیکان یورو است. اگرچه واتیکان عضو اتحادیه اروپا نیست، اما بر اساس یک توافق با اتحادیه اروپا مجاز به استفاده از یورو به عنوان واحد پول رسمی خود است. واتیکان همچنین حق داره سکه های یورو با طرح‌های ویژه خود را ضرب کنه که اغلب به عنوان اقلام کلکسیونی ارزش دارند. نام واتیکان به گونه آگر واتیکانوس در زمان جمهوری روم درباره لجنزارهای کرانه باختری رود تیبر آن سوی شهر رم به کار می‌رفت. رومیان از سر همسایگی این پهنه با منطقه وی، شهر دشمن اهریمنی آنان آتروسکان‌ها، همچنین دچار بودند به خیزاب‌های رود تیبر که زمین مردابی و پست واتیکان رو در بر می‌گرفت شوم دانسته و در خور زندگی نمی‌دونستند. پس از سده 1 میلادی نام دیگری جای آگر واتیکانوس رو میگیره. واتیکانوس در بردارنده تپه واتیکان و میدان سن پیتر کنونی است. در دوره پادشاهی روم، به ویژه در زمان اگریپینای بزرگتر، این پهنه رونق یافت. پس از زهکشی آبهای آن، خانه‌هایی در آن ساخته شد و آگریپینا باغ‌هایی در آن ساخت. فرزند وی کالیگولا در میان باغ‌های مادرش میدانی برای گردون سواران ساخت که پس از او نرون آن را به پایان رسوند و به میدان نرون آوازه یافت. شهر واتیکان کوچکترین کشور مستقل جهان در 11 فوریه سال 1929 طبق پیمان لاتران تأسیس شد. این عهدنامه بین موسولینی رئیس وقت دولت ایتالیا و دفتر پاپ بالاترین قدرت کلیسای کاتولیک روم پس از سالها مجادله منعقد شد. اگه تاریخ واتیکان رو از تاریخ روم جدا کنیم، به سال 1929 میلادی میرسیم. واتیکان در سال 1929 میلادی استقلال
انتقال پیدا کرد و از آن زمان به عنوان یک سلطنت مطلقه با ریاست پاپ اداره میشه. البته قدمت مکانهای دیدنی واتیکان به صدها سال پیش باز میگرده. شیوه کشورداری در واتیکان پادشاهی مطلق گزینشی است. پاپ را گروهی از کشیشان والاجاه انتخاب می کنند و پاپ اختیار بدون مرزی در گزینش کارگزاران خود و قانونگذاری و داوری درباره رویدادهای پیش آمده داره. جایگاه برتر در سرپرستی شهر پاپ اعظم است که در بالاترین جایگاه قرار داره و حق قانونگذاری، قضاوت و اداره دولت تنها از آن اوست. به دلیل پیشینه تاریخی که داره، دولت حاکم بر واتیکان ساختاری خاص و بی همتا داره و پس از پاپ که در بالاترین رده است، دبیران رسمی منطقه مانند فرماندار و نماینده پاپ اعظم در کمیسیونند که نه تنها این اعضا بلکه دیگران نیز از سوی شخص پاپ گزینش و با خواست وی از مقام خود برکنار میشن. از روی همین ساختار ویژه است که این شیوه پادشاهی رو پادشاهی ارث‌ناپذیر گزینشی مطلقه و همچنین گونه‌ای کمیاب دسته‌بندی کرده‌اند. فرماندار شهر که در بسیاری از مواقع به عنوان رئیس جمهور واتیکان مطرح میشه، وظیفه‌ای شبیه یک شهردار یا مدیر اجرایی داره. برای کسانی که با قوانین و چارچوب‌های مسیحیت کاتولیک آشنا نیستند، باید بگوییم که در این آیین کشیش‌ها همیشه از مردان انتخاب می‌شدند. البته پاپ هم همیشه باید مرد باشه. بنابراین بسیار تعجب برانگیز میشه اگه طبق روایاتی بفهمیم زمانی در قرون وسطا یک پاپ زن وجود داشته است. آنطور که میگن پاپ جوان خانومی بود که هویت اصلیش را پنهان کرد و با نام مردانه جان خودش را به دیگران معرفی کرد. هنگامی به زن بودن او پی بردند که در یک جاده نزدیک آمفی‌تئاتر کلوسئوم نوزادی به دنیا آورد و پس از آن نیز به مرگ محکوم شد. میتونید تصویری از پاپ جوان مربوط به پیش از به دنیا اومدن نوزادش رو بالای مقبره سنت پیتر در کلیسای سنت پیتر واتیکان ببینید. از آنجایی که در واتیکان بیمارستانی وجود نداره تا مادران باردار آنجا زایمان کنند، هیچ شخصی نمیتونه شهروند متولد واتیکان باشه. اگه هم شخص صاحب منصبی در واتیکان کار داشته باشه، به او تابعیت موقت داده میشه تا در مدتی که در واتیکان حضور داره بتونه کارهای خود رو انجام بده. پس از پایان کار شخص صاحب منصب، تابعیت از وی سلب میشه. واتیکان مانند یک کشور مستقل، روزنامه، ایستگاه‌های رادیویی و تلویزیونی خود را داره و برنامه‌های خودش را پخش می‌کنه. اغلب برنامه‌های تلویزیون واتیکان هم مربوط به گردشگری در این منطقه میشه. اخبار روزانه کاتولیک هم از طریق ایستگاه رادیویی در سطح جهان پخش میشه. از واتیکان میتوان به عنوان تنها کشوری در جهان یاد کرد که هیچ زندانی در آن وجود نداره، اما سلول‌هایی برای بازداشت موقت افراد و بازجویی در آن ایجاد شده است. با این حال ممکن است سوالی پیش بیاد که تکلیف مجرمان در واتیکان چه میشه؟ طبق معاهده لاتران، مجرمان این منطقه به زندان‌های ایتالیا منتقل میشن تا دوران محکومیتشان را آنجا بگذرونند. مسیر ریلی که برای قطارهای واتیکان وجود داره بسیار کوتاه است. در واتیکان فقط 2 مسیر ریلی 300 متری با یک ایستگاه وجود داره. البته از این مسیر برای جابجایی کالا استفاده میشه و به ندرت برای حمل و نقل مسافران و مردم واتیکان به کار گرفته میشه. هیچ کشوری به اندازه ایتالیا آثار ثبت شده در یونسکو نداره، اما جالب است بدونید واتیکان به عنوان یک سرزمین مستقل تنها کشوری است که به عنوان یک میراث ثبت شده در یونسکو شناخته میشه. به همین دلیل هم بسیاری از مردم دنیا تمایل دارند تا با تور ایتالیا از این کشور کهن بازدید کنند و آثار تاریخی مشهورش را از نزدیک ببینند.
ممکن است کشور واتیکان خیلی از چیزهایی رو که دیگر کشورهای مستقل دارند نداشته باشه، اما ارتش مستقل داره. ارتش واتیکان به نام پاسداران اسقفی سوئیسی شناخته میشه. ارتش واتیکان یکی از کوچکترین ارتش‌های دنیاست. این ارتش تنها 135 نفر نیروی نظامی داره و در سال 1506 میلادی برای محافظت از پاپ تأسیس شد. در کشور واتیکان نظامیان ارتش اسقفی سوئیسی از روی لباس فرم رنسانسیشان به راحتی شناخته میشن. همه این نظامیان مرد و کاتولیک هستند و توسط ارتش کشور سوئیس آموزش دیدند و قدشان بلندتر از 174 سانتی متر است. همچنین ارتش واتیکان یکی از عجیبترین یونیفرم‌های جهان رو بر تن میکنه. شما میتونید فارغ از وابستگی مذهبی در هر زمانی از سال از کشور واتیکان دیدن کنید. این کشور روزانه میزبان بیش از 19,000 گردشگر از سر تا سر جهان است. سفر به واتیکان یا بازدید از مکانهای دیدنی واتیکان برای هر مسافری که تاریخ یا هنر را دوست داشته باشه جذاب است. واتیکان شهری با تفریحات ساحلی، سرگرمی‌های لوکس یا جنگل‌های استوایی نیست، اما تاریخ اسرارآمیزی داره. نقاشی‌ها و معماری‌های دوره رنسانس، گورستان‌ها، کتابخانه‌ها، کلیساها و موزه‌های واتیکان قرن‌ها جنگ، پیروزی و تاریخ پرفراز و نشیب اروپا رو در دل خود جای داده است. بازدید از واتیکان بیشتر از آن که یک سفر تفریحی باشه، سفری برای تماشای تاریخ و سیر تحول هنر، معماری و مذهب است. همیشه با تورزلند همراه باشید که با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.